سلام بچه‌ها، من ارودیپای هستم. اومدم و امروز با 5 لودات برتر بتل رویال در خدمت شما. البته 6 تا دیگه با همون صفره دیگه. اولی اودنه، بهترین اتشمنت اودن، عالی میزنه، خدای گاناس، عالیه. و اتشمنت بعدی AK 117 عالیه. اگه خواستین ایمم نندازین روش تو این کار کنین، میتونیم به جاش کنترل ببری بالا، عالی. اینم اتچمنت AK 117. AK 117 اینجا چی میزنه؟ نقطه مثلا دمیجه، مثلا میزنه 20 متر مثلا خوبه بگوش بزنی، مثلا 32 مثلا هدشاتش نکنی تکون نمیخوره. بکنین مثلا میزنیم همون رو 5 متر میاریم 193 میاریم رو 20 متر. 20 متر یه کسی نمیزنه، ولی حالا 67 57 مثلا 67 میزنی 57 میزنی، عالیه. بریم برای اتش بعدی. متر بکنی اصلا گنگش بالاست، عالیه. روی 10 متر 36 بعد عالی میزنه، یعنی رادور عالیه. حالا بریم رو گان بعد میریم رو کیکی 9 کنی 38 هدش. مثلا میری با این مثلا پرک لیجند، مثلا میری پرک لیجند مثلا کجان اینا، مثلا پرک قدرت میندازی، پرک خشاب میندازی برای که صدای حالا اونا هیچ برای هم پرک حالا نکو چری میزنه، مثلا الان هدش مثلا میره بالاتر 55 میزنه با مثلا قدرت لیجند. حالا بریم برای آخری اتچمنتمون اسنایپ. مثلا میریم اصلا بریم ته محوطه یا خودم چقدر رو 40 متر، تازه 40 متر از این ور دور میکنیم. کن بازم نکنین هدشاتش 546 154 تو چیه. بعدم اونم بدون با پرک، مثلا من بدون پرکش میکنم، بدون پرک نکنین چیری میزنه. بازم 364 عالی میزنه. 156 دوباره تو چی. بعد الان اگه 117 عالی میزنه. اینم از 5 اتچمنت برتر سیزن 7. بعدم اگه خواستین 10 لودات برتر 10 اتچمنت برتر مولتی پلیر هم بذارم، ویدیوش دارم آماده میکنم، فردا آماده میشه و میذاریم توی کانال. لایک کنید، سابسکرایب کنید تا چنل اون 1000 تایی شه و تا ویدیو بعد خدا نگهدار.